در این مرحله لازمه که دستورای ترسیم المان‌ها رو خدمتتون توضیح بدم. دستورات ترسیم کلاً توی منوی درا قرار داره. اولین دستور ترسیم المان نقطه آزاد هست. کاربرد این نوع المان البته خیلی کم و محدود شده توی ایتابز. بر صورت یه بار اجراش میکنیم، توضیح میدیم خدمتتون. لازم به توضیحه که در حالت معمولی ایتابز همیشه در حالت سلکت قرار داره، یعنی میخواد یک یا چند المان رو انتخاب بکنه. ملاحظه میکنید که فلش ماوس به صورت فلش معمولی خود ویندوز هست و هر جا کلیک بکنیم چیزی ترسیم نمیکنه. اما به محض اینکه وارد یکی از دستورات ترسیم بشیم، چه ترسیم المان نقطه، چه ترسیم المان خط و چه ترسیم المان سطح، ملاحظه میکنید که فلش ماوس تغییر میکنه، یعنی دیگه مشابه فلش ویندوز نیست. این برای اینه که ما یادمون باشه که هر جا دیگه نباید کلیک بکنیم. هر جایی که کلیک انجام بدیم داره یه المان نقطه ترسیم میکنه. همونجور که ملاحظه میکنید یه المان نقطه آزاد ترسیم میکنه تو محل کلیک ها. بنابراین بی رویه و بدون حساب و کتاب نباید کلیک بکنیم. دقیقاً در اون جایی که لازمه باید کلیک انجام بدیم. خب اندو میزنم برمیگردم. ملاحظه میکنید که کاربرد این نوع المان خیلی کمه، خیلی محدوده، یعنی ما عملا استفاده چندانی نداریم. یه نکته دیگه راجع به دستورات ترسیم خیلی کلی بگم خدمتون. وقتی که از دستور ترسیم میخوایم بیایم بیرون، یعنی برگردیم به حالت انتخاب یا select mode، چند تا کار میتونیم انجام بدیم. یا بیایم روی این آیکون بالا سمت چپ که select object هست کلیک بکنیم، یا روی یکی از گزینه‌های منوی select کلیک بکنیم، و یا روی کیبورد کلید اسکیپ را فشار بدیم. در بالا سمت چپ کیبورد کلید اسکیپ. هر کدوم از این کارها رو که انجام بدیم ایتابز برمیگرده به حالت معمولی یا حالت انتخاب، یعنی دیگه اگر کلیک انجام بدیم ترسیمی انجام نمیشه. ملاحظه بکنید الان من این المان ها رو انتخاب میکنم و با فشار دادن کلید دیلیت روی کیبورد حذفشون میکنم. خب این بحث ترسیم المان نقطه. یه چیز دیگه هم خدمتتون عرض کنم که وقتی هر یک از دستورات ترسیم فعال میشن یه پنجره کوچیک کمکی ظاهر میشه. این پنجره قابل جابجا شدنه، برای همین اسمشو میذاریم پنجره شناور. توی این پنجره یه سری خدمات، یه سری امکاناتی در اختیار ما قرار میگیره که ما ترسیم بهتر و راحتتری داشته باشیم. در واقع یک جور ابزار کمک رسم محسوب میشه. خب توی ترسیم المان نقطه پنجره شناور شامل دو تا گزینه است، پلان آفست x و پلان آفست y. اعداد پیشفرض صفر هست، برای همین هر جا که کلیک میکنم درست در همان نقطه المان نقطه ایجاد میشه. ببینید درست زیر فلش ماوس یه نقطه ایجاد شد. حالا اگر بیام و به جای 0 0 عدد بدم، مثلا بگم در راستای x 3 باشه، در راستای y 6 باشه و در این نقطه کلیک بکنم، من ماوس را تکون نمیدم که شما ملاحظه بکنید چه اثری داره. ملاحظه میکنید که 3 متر از محلی که فلش ماوس هست به سمت راست، یعنی در جهت مثبت x، و 6 متر در جهت مثبت محور y حرکت کرده و نقطه به جایی که اینجا تشکیل بشه که فلش ماوس هست در این نقطه تشکیل شده. خب پس ما میتونیم با در اختیار داشتن فاصله نسبی یک نقطه نسبت به تقاطع شبکه راهنما بیایم این اعداد رو اینجا وارد بکنیم و روی شبکه راهنما، روی تقاطع شبکه راهنما که محل مشخصی هست کلیک بکنیم و خاطر جمع باشیم که این نقطه فاصلش از این نقطه همون مقداریه که ما مؤلفه های x و y رو تو اینجا وارد کردیم. میرم به حالت انتخاب، المان انتخاب میکنم و حذفش میکنم. خب بحث ترسیم المان خط یه مقداری گسترده تره.
یعنی به جای که یک نوع دستور داشته باشیم برای ترسیم المان خط، ما چند نوع دستور داریم، هر کدومش یه جای کاربرد داره و البته پرکاربردترینش همین دستور اولیه است. اولین دستور پرکاربردترین و عمومی‌ترین دستور ترسیم المان خطه و به تدریج هرچی میایم به طرف پایین خاص‌تر میشه و محدودتر و البته یه تسهیلاتی هم در اختیار ما قرار میده. بسیار خوب. اولین و مهمترین دستور draw line. پنجره شناورش رو حالا فعلا کاریش نداریم، بعد توضیح میدم خدمتتون. یک کمی نمای بزرگتر هم داشته باشیم. بسیار خوب. وقتی دستور draw line را فعال میکنیم، آیکونش هم اینجا هست اگر ملاحظه میکنید، این آیکونشه. ایتابز منتظر 2 تا کلیک پی در پی از ماست که المان خطی رو تشکیل بده. خب هر خط برای اینکه درست بشه به 2 نقطه احتیاج داره، ابتدا و انتهاش. ما ابتدا و انتهای المان خط رو باید کلیک بکنیم. اینجا ابتدا رو کلیک کردم، کلیک رو رها کردم، میام اینجا یک کلیک دیگه انجام میدم، کلیک چپ، و هنوز دستور ادامه داره. یعنی هنوز ایتابز منتظره که ترسیم را ادامه بدیم. هر جا که لازم شد ترسیم را قطع بکنیم اما نخواهیم از دستور ترسیم خارج بشیم، کلیک راست میکنیم. ملاحظه میکنید که ترسیم موقتا از اینجا قطع شد اما هنوز تو دستور ترسیم هستیم. میتونیم دوباره از یه جای دیگه ترسیم رو شروع بکنیم، دوباره کلیک راست. اما دوباره اگر خواستم از دستور ترسیم برم بیرون، باید بیام روی این آیکون کلیک بکنم یا اسکیپ رو روی کیبورد فشار بدم. الان ملاحظه میکنید که از دستور رفتیم بیرون. خب المان خط به همین راحتی ترسیم میشه، اما من الان کاملا بی‌نظم ترسیم کردم که شما بدونید این دستور هیچ محدودیتی نداره. ولی معمولا تو سازه اینجوری ترسیم نمی‌کنیم. شبکه راهنما رو میسازیم که بر اساس شبکه راهنمایی که ساختیم و محل آکس های مشخصی داریم المان خط ترسیم بکنیم. خب یه بار دیگه من میرم تو همین دستور. میخوام الان جزئیات پنجره شناورش رو، البته اوناش که فعلا مربوط به ترسیم هست، رو خدمتون عرض بکنم. بسیار خوب. پراپرتی یعنی مقطع هندسی المان خط. ما هنوز وارد بحث مشخصات سازه‌ای نشدیم، یعنی مقطع هندسی برای المان خط تعریف نکردیم که اینجا بخوایم از لیست اون مقطع هندسی رو انتخاب کنیم. ولی اگر شما قبل از ترسیم رفته باشید و اون کتابخونه مورد نظر را از مقاطع درست کرده باشید، میتونید اول انتخاب کنید با چه مقطعی میخوایم ترسیم انجام بدیم، بعد شروع کنید به ترسیم. به هر حال این تقدم و تأخرش اصلا مهم نیست. میتونیم اول ترسیم بکنیم با مقطع پیش‌فرض و بعد بریم مقاطع مورد نظر را اختصاص بدیم به المان‌های خطی. مامنت ریلیز هم یکی دیگه از مشخصات سازه‌ایه. میتونیم قبل از ترسیم تعیین بکنیم که آیا این المان خط میخوایم از نوع خرپایی باشه یا از نوع ممانگیر باشه. پیند یعنی اتصال دو سرش مفصلی باشه. کانتینیوس یعنی اتصال دو سرش گیردار باشه. میشه قبل از ترسیم این مورد رو تعیین کرد، میشه بعد از ترسیم این خاصیت رو اختصاص داد به المان‌های خطی ترسیم شده. پس اینم خیلی اهمیتی نداره که ما کی انجامش بدیم، هم میتونیم قبل از ترسیم انجام بدیم هم بعد از ترسیم. اما گزینه ترسیمی که به درد میخوره بعضی وقتا پلان آفست نورمال هست. پیش‌فرض عدد 0 قرار داده شده، به این معنی که اگر هر جایی که من یک کلیک ابتدا و یک کلیک انتها انجام بدم، بعد کلیک راست، ملاحظه میکنید دقیقاً نقطه ابتدا و انتهای این المان خطی همون جایی خواهد بود که من کلیک چپ انجام دادم. یعنی این خط در امتداد همین دو نقطه ترسیم میشه. اما با اندو برمیگردیم به حالت قبل. به جای 0 اگر عدد 3 را وارد بکنم، 3 متر، این واحد تبعیت میکنه از واحد نرم افزار، و دوباره در همون دو نقطه کلیک کنم. ملاحظه میکنید من ابتدا توی این نقطه کلیک میکنم
سپس توی این نقطه. خب انتظار دیگه نباید داشته باشیم که این المان خط در امتداد محور 2 ترسیم بشه. ببینید کلیک چپ رو میکنم اینجا. المان خط 3 متر در جهت محور وای حرکت کرده و رفته بالاتر ترسیم شده. امتدادش موازی امتداد دوتا کلیکیه که انجام دادیم، اما فاصله عمودش اشاره داره به کلمه نرمال، فاصله عمودش 3 متر هست. خب اگر میخواستم 3 متر پایین تر ترسیم بشه میتونستم یا وارد کنم منهای 3 و از چپ به راست کلیک کنم، یا همون جور که مثبت 3 هست این دفعه از راست به چپ کلیک بکنم. المان 3 متر پایین تر ولی موازی امتداد کلیک شده ترسیم میشه. بعضی وقتا این دستور به درد میخوره. خب پیش‌فرضش رو همون 0 میکنیم. آیتم دیگه ای که خیلی خیلی کمک میکنه تو ترسیم جزئیات Drawing Control Type هست. یک منوی آبشاری روبروی این گزینه باز میشه و ما میتونیم گزینه‌های مختلفش رو استفاده بکنیم. من خیلی تیتروار خدمتتون عرض میکنم به چه صورته. اول که خب در حالت معمول گزینه نان مطرحه، یعنی هیچ کنترلی روی ترسیم نخواهیم داشت. معنیش اینه نان یعنی هیچ کنترلی روی ترسیم نداریم. خب اگر پارالل تو x انتخاب بشه معنیش اینه که المانی ترسیم خواهد شد که موازی محور x هست. دقت میکنید داخل دو تا علامت به صورت کروشه پرانتز حالا یه حروفی نوشته شده. اینا شورتکات ها یا میانبرهای کیبورد هستن. یعنی کافیه شما به جای که بیاد این گزینه رو فعال کنید کلمه حرف X رو روی کیبورد فشار بدید، دکمه X. مؤلفه X قفل میشه، یعنی یه خطی داریم ترسیم میکنیم که موازی محور X هست. ببینید محور X رو، این محور X. الان وارد ترسیم میشیم. بدون اینکه این گزینه رو فعال کنم کلیک اول رو انجام میدم. الان ببینید هیچ محدودیتی وجود نداره. به محض اینکه دکمه X رو فشار بدم روی کیبورد دیگه حالا خط حتما موازی محور X ترسیم میشه. هر جایی که کلیک بکنم این خط موازی محور X خواهد بود. به همین ترتیب موازی محور Y اگر کلیک اول رو انجام بدم بدون هیچ محدودیتی هست. اگر دکمه Y رو فشار بدم روی کیبورد یا بیام اینجا از این منوی آبشاری گزینه پارالل تو Y رو انتخاب بکنم میبینید که حتما خط موازی محور Y ترسیم خواهد شد. خب گزینه بعد پارالل تو انگل، میانبرش کلید A هست. از ما میپرسه که موازی چه زاویه ای نسبت به محور X میخوایم ترسیم انجام بدیم. مثلا 45 درجه. خب الان کلیک چپ انجام میدیم. ملاحظه میکنید که هر جا من موس رو حرکت بدم با زاویه 45 درجه نسبت به محور X ترسیم انجام خواهد شد. هر جا که کلیک چپ انجام بدم این خط نسبت به محور X زاویه 45 درجه داره.